خدای شکرت که تو هستی. خدای شکرت که تو هستی. خدای شکرت نمی کنیم برای نعمتات، فقط ازت تشکر میکنیم که تو هستی، تو مال مایی، تو ما رو خلق کردی، ما رو با خودت آشنا کردی. از اینکه ما رو دوست داری ازت ممنون هستیم، از اینکه اجازه دادی دوستت داشته باشیم، بشناسیمت، راجبت بشنویم، راجبت بخونیم، راجبت مطالعه کنیم، از اینکه اجازه نماز دادی، مسلمونیم، رسول الله رو به ما دادی، قرآن رو به ما دادی، اهل بیت رو به ما دادی. خدای من میفهمم که تو داری با من چی کار میکنی، من میفهمم که تو داری چقدر به من افاضه میکنی و لطف میکنی. من نوازش‌های تو رو حتی در قالب مشکلات و مصیبت‌ها میفهمم که تو منو دوست داری. من خیلی دلشادم، خیلی خوشحالم از اینکه تو رو دارم، از اینکه هر کس از من بدش بیاد به خاطر بدیام، به خاطر آلودگیام، تو از من هیچ وقت بدت نمیاد. حتی من گناهکارم تو منو دوست داری همیشه. حتی من گناهکارم تو منو دوست داری همیشه. پشتمو خالی نمی‌کنی. یا رفیق من لا رفیق له. ای رفیق کسی که رفیق نداره، ای دوست کسی که دوست نداره، ای پناهگاه کسی که پناهگاهی نداره، ای بهترین کسی که آدم‌های طرد شده و تنها میتونن به او پناه ببرن. هر که منو رها کنه یقینا تو منو رها نمی‌کنی. خدایا از اینکه تو هستی خیلی ممنونم. الحمدلله. خدای شکرت که تو هستی.